آقای بهمنش تا چند سال پیش که من ایران میرفتم حالشون خوب نبوده، خیلی بستری بودن، دائم حرکت نمیتونستم بکنن. من فقط این 2-3 سال آخر متاسفانه نتونستم برم و ایشون رو از نزدیک زیارت کنم. وظیفه خودم رو همیشه میدونستم که چی هست، باید بهشون سر بزنم، خانوادهشون میدونن، من همیشه بهشون در هر حالتی بود میرفتم، به سری میزدم، چند دقیقه پیشون مینشستم و انجام وظیفه میکردم. اینا رو وظیفه خودم میدونم. سالها من وقتی مسابقه میدادم، ایشون به اصطلاح گزارشگر مسابقات بودن، به قدری از من خوب تعریف میکردن که من خودم گاهی شوکه میشدم که یعنی من اینقدر خوب هستم، اینقدر ایشون دارن تعریف میکنن. واقعا انسان بزرگواری بوده. من به ایشون همیشه مدیون بودم، مدیون محبتاشون بودم. امیدوار هستم که بقیه گزارشگران ما هم، ایرانی ها و خیلی ایرانی ها که زبان من میفهمن، درسی بگیرن، روش آقای بهمنش رو دنبال کنن. چیزی من هر وقت می اومدم روی دوشک، این آقای بهمنش میگفت این محمد قربانی متولد شهر قمه، پدرش یک مغازه سوهان فروشی در قم، آدرس و همه چی هم میدن. من واقعا مدیونم، یعنی به گردن من علاوه بر چیزهای کشتی، از این نظرم تبلیغ خیلی بزرگ بود برای من. میگم این انرژی که میبینین این آقا داره به خاطر اون سرحانه